داره نجاره ولا بده بیا من بیگم عزیزا و البته این شماره من گفت این شماره خانم افراطی بخیر بزنید داخل گفت میگم هر زمین جای نیت ازاره چی قضا موبایل سومی من دارم از این سومی مستشار بسیج ورده پیشه گفتی باشه تنک برداشت گفتی سال دیگه بیار اینجا الان اومده اینجا نگاه کن باش نگاه کن دست نرم میزی چند بده نه دستش که بهش بزن سال 66 23 سال 27 26 به اسم زینب سپوچی دست روز نظام میشه دست نرم سمت سکنم اون روز همین یه لاله خانم رفت دوریگون رفت سراغ صدیقه رفت سراغ صدیقه که آزادش کنی بیارش اما چی کنی؟ اونگاه راست بخوام فردا آزادش کنی باید سکنم اومد که تا دنبال پرونده میرفتی سر پرونده باید سکنم نه فرضاً من تانایشا زده انقلاب ندیدم. مقامنمو بهتری. داله روی آمنا استرسام. والا بودم سه بیار ساقم خونده. زنده داله روی چند تا. والا مینه کم تو بچه‌ها دوری باش شاید نیا ویرو بوسی. هم سختی کیلو بوسی. هر کوی مادر شوهر زنگ زنگ بیو. مادر شوهر کوش تنکر شده. این سه روز بهتره؟ یه سه روز بهتره میری. فردا خدا دنبالم. والا سوسن بگم چه عزیزم. باید این اسمش چیه؟ این کولیش هم باید صحبت دیگه ولی سوسنه عزیزم. باید کارش کنم فعلا اینا صدیقه خواب یا بیرون یا ترسان یه بده ایرسه بیاره داله خانم یه بده ایرسه بیاره که گوش داله خانم نگیره که زینه بر ظاهر دستونی برای دیسه پرنده صدیقه یه بده رسنی بده یا هم بهتره ما که برم زایی بیاز جلوتر برم زایی یه زایی ازاره کنم یا از کورش این مواد ترکه اینه که هم باید متن بردارم از زیر باخم زینه برم یه زای کرایه کنی یه زای هم درست والا بگم سیخ پیتی هم نه بگم هم خرزی من نه وقتی پیلنر رو کلا خرزی کنه و رسید کنم خونه دار کنم خونه الا یه خونه چوب اجاره کنی به زنگ در 20 میلیون بیشتره 30 میلیون باید والا چه کنم پاپایش را داری زندگی مایی باید 40 میلیون 50 میلیون اجاره خونه بری داری والا با خدا قسم پیل خرزی من نه زینه و همینه بچه نیزاشو کن ایمان فقط الان می ترسان برام بیرون الان پیل خرزی من این ترسان برام بیرون میخوام برام سر کار فوری نه زینه ما باید پیچی کنیم سکو ایمان مشکل نمینه چی فقط میری اداره نزور کنیم طلاقش آه تمیرش نزور کن طلاقش فقط مشکل میگینه در هیچ چی میخوام ازت همین کار که بیستیم اونگاه یه دونه کار همین کار
حالا بذار صدیقه هم مادر یا بیرون هم هر مادر شوهری بو عروسش اذیتی که تا بینیم ما با صدیقه هم چناریم اما ایتاله چه حبوبی سیما زندگی بخروچه نه باید زندگی بکنیم ما سویز داله نه ما با 500 میلیون پی داشته بودیم خب میگم تو باید الان پیش رتی بود که برای 500 میلیون از دور کی تا داله طلاق بدی نه که الان مشکل یتیده بود بگو برن ازار خونه الان بردی باید 50 میلیون زینب من الان برم ازار خونه ما نیته من روزی باید دعوت کنیم برای یه خاکی کنیم مثل یه جایی نبودونیم بالاخره برای یه جای آرامش داشته بود یا یه بلای بستر پیانه یا بلای بستر سوسن یانه من چند روز 30 پام نرفتم باید امروز نوبت با این دارو باب رسید دنبال 30 پام لجور دیگه تا سلش کنم امروز چند شنبه یه 3 روز 4 روز اون روز باید برای پیش دوید میگم 30 پام الان نرفتم داله وقتش ایمانم داره بیمانه امروز هم خواهد میتونه داره سال تا میخواد که میخواد کار این پاسی کسایی بشکل سنی خب مطمئن نمیده باید آزارش دیده تحملش نیده نه چه خشته اینا پس موبنی های حالا صدیقه نگرد زینب الان میخوام برم سراغ کاری من الان ترسم برم اون سری کاری دیگم یه ولاده خانه میاد داخلی خونه تونه یه کاری کنه یا بلای رسد یاره چی با هم بریم کار؟ آنه اول خیلی خاموره بیایم پیش باسم تا این کار انجام زینب ما باید یه زاین بزورم بگیرم یه زاین پیدا کنم چطور بزنم بنم داخل خونه بگیرم ما برم داخل سر کار کار کنم بیایم بدونم که بدونم نه صدیقه کار داشته بود نه داده خانم کاری داشته و یه زاین زر سنگ هم که باید ما اول پیل ازار خونه مونه داریم پیل ازار نداریم که تونه در رفاه بود تو در آسایش بود من بدونم الان خام رسل کار با کاری کنم باید کاری نه انجام بدم که پیل میری لاله نه انجام بدم تونه باید بدونم یه جای امنی که نه صدیقه کار داشته بونه لاله من باید اول پیل زای ازار خونه نه زای ازار کنم ایتنی بوی ما هر روز بایی رو شیشه لفور چی داله ای رو ما بوی ایتنی زنده کنی خب پیل ازارخونه نه ما ازای دروی بالاخره یه کارشی کنی نه نمو با آمون کارش کنم این داله و حکیمه ما می شرایطی اضافه مشکلتی که یعنی چکلی اینا تامون چی کنم امروز باید برویم والا مو بیشتر هستم زینب الان خمون من دست نام مثل دست ایره واسام هیچ به کاری هم اصافه نیست ما باید اینو بذارم امروز به دابریم یه زای نمیریم ازاره کسی ازاره میریم عزیزم امروز که خیلی بریم داخل بیمارستان سیپات به تا داخل این شهر داخل اون شهر هی پرس کنیم یا رزی پرس کنیم بخو پرس کنیم که یه زای نمیریم یک ازاره کنیم پیلی بزوریم اول پیلی ازاین ازاره کنم که تو در امن بود من برام سرکار ترسم نبوی کی صدیقه بداده بله وسط بیانه من الان تبیاییده من بی هیچ بز نیترم من بی هیچ بز نیترم ملیه داده دا ازارخونه بجنون بالایه هزینه ازارخونه بالایه چه هم شده باید یه کارشی کنیم باید کارش کنیم حالا امروز هم باید نه تریز من باید بریم تو پلیس دوری میدم مون آقای پلیس ما ارث میخیم ما ارث میخیم از این زمین ما پدر ما با ارث برم برسه ما ارث بریم از این زمین شکایت سلیقه نکنم باید چی برم این میگویی هم زندگی کنم بی نارم من این دور زمونه پیچ سخته زمین سیران سخته باید کارش کنم من دست نام سر دست دوره ناری سینم ما الان بخیم پیچ میلی داله ندروگیم من باید برم یه جایی برم سرکار یه کار ماهانه‌ای که کار دائمی که برزی یه 7 میلیون 8 میلیون برنم که ترسم بود که الان داخل خونه‌ای تیداله و صدیقه یه بلای و سرد نهاره فکر زینو درجی نبوی بیایم برم سرکار بیام خونه مونتی ایتونی نخوبه ایتونی خوره نهاره ایتونی داخل خونه داله یا ازید میکنه صدیقه را ازید اما گفتم از که هزار خونه ببینید هزار خونه نه خدا بزرگ شاید که قیمت هزار خونه خدا بزرگ سوسن بدبختم از ایرو دیروز لاله سنه اینشه الا سوسن هم الا
اگر کورش ما صبح صحبت چه کورش ما این صحبت چه که دیگه ترج کنیم فلان بهمان حالا تو گفتی مالش گفتی کوی خیلی نزدیکم سیکات کوره یعنی نگو اسم نیست همین یک کورش ما شوره یه سال روز کورش ترک کردی یا دنبالت یک کار دیگه سیلش کنم منم رفتارش خوب بیری صاحب بیری ترک کرده یا چی بیره خب اگر تعیین کرده بیره خب سوسنت نه میریم دنبال خمو تمو زینب زندگی کن بیره خب ولی اگر تعیین چی هم زندگی خراب نکنه یا عالم معتادی اعلان نزدیک الان خدا به خدا قسمی و بینی سری و نه به ست یاری این پسر تن گناه داره الان گناه داره بیرو بس شرایطی عینت ترجمه کرده بی سیلشی گناه اگر خوبی باش بره اگر نه خوبی بی هیچ وزنی باش بره این برای مرتکم زینب زندگی هده آقای زینب هم زینب رو نگاه او ایسز اچ یه خیال پاش که بیا تا بخینی مو زینب رو می‌بینیم یه ازای نمی‌بینیم ازاره کنیم ازای یه چیزی یه بردیم اکمه سانه آموز درس این پاش هم برم پیش دکتر بلان ترید چیزی درس اونو درس نمیشت ازام؟ امتحانت دیگ؟ امتحانت خوبیه؟ خوب لالش نگاه آرامش دوید والا خیمه نگو ما لالت زندگیمونه ناموش کردیم ما لالت زندگیمونه بدبخت کردیم با فرزان ما تا چه درس بگم چی؟ امروز شکم برای پیش دکتر یه 3 سال تا موازن سرخی زنیم ببینیم زاین ازاره تنن کنن سیمو زاین بلیر نسیمو که ازاره کنن زاین بلیر نسیمو که بخیم ازاره کنیم که تنه بلدنم اولو زاین امروی بخواب زاین امروی داله سیسی بیاودیم داله سیسی بیاد داله چی کنم ما همسه هر کار باید دنباله ما یادم نمیاد اصلا بد شرایطی گیر شده زین اون نقصی ولی یه زاین جی بیارم الان صدیقه فردا بیارید صبح بیاسمو ایدونیت آشکا سیسمو دریاری بدبخت ممکنه همسایه و ممکنه بهتره الان برای زاین بزنیم برای یه زای ازار نشینه بود الان ما نیتیم بیرو با سی بای شرایط الان صدیقه ما یه بلای بسرمو و بلای بسر سوسنوی حداقل سوسن باید تیخمو زندگی گینه 30 لاله وقت نگیریم و یه اومه خواه نکرده یه بلای و ست سوسن اوی متسکنم اومه 3 سال تا آدم زرگون لاله بیداش اومه ویدیو بدن جلو خیب کرده تنها یه کار دیگه بدبخت دیگه نه بدبخت دیگه بهتر آن روز بریم که دیگه بریم یه پاتنشو دکتر بریم بازش کنه فکرم خوب بیاد باز ویقا من این 3 سال تا مغازه کردیم این زاین کسیه زاره خلاق کنی که کسی یه زاین داشته موسیم و یه زاره کنی برای یه زاین اپینام داری نه خوبه یه ده الان ده خوبه دکتر 3 روزه 4 روزه خوبی بود دو کوه سه زیاد یه تیسیری برداشت قربون خیال پاشیدن یو زینبا اسلام امروز هم زیاد وقت نداری به تمام زید باسه نوست کنم بخواب بذاریم دنبال یه زایی میریم و این دکتر اینه نشه دکتر بریم میریم تو ویلیه تو ویلیه که بازش کنیم برای یه زایی دیگه از آن نشین رو تایفی میلیه داده نهندی رو میکن کن یه زایی نهم بتونیم پیدا کنیم میریم یه زایی پیدا کنیم که بریم دار نشین داده امروز رسی دنبالش و اشته زینه شاید ممکنه آزارش کنه فردا داشت درست دو باشده یا زینه داده میشه چه؟ زوج حسای هدوک زمانه یه رو امیدم دست من شد آخری دست باز ها
پاسونی کارتون میمونه افتوش ما رو ببین من زروی نکنم کفش نکنم سوسنه بیگم نیز جابر میکنه داخل نمید روز برای پیش دکتر هم کنن خاطرش دکتر رو هم زاین ازاره کنیم خبر نشده مثل دیگه بدهی رسن میرود والا نمیگم کاش گرد آزانه و باید ترس داشت خیلی ترسید آزار میگه یه بلای سوابیان میگم ما الان دست نمیسته دست یا بدبخت میگیم یکی مزون بخیر سنه و عزیزم موضوع این لاله و اگم رجیمه و یاسمن بود ما برای داخل شهر میگیم زاین نترین بزوری بزاره کنیم زاین نبینیم بزوری بزاره کنیم خدا که میشه زاین ازاره کنیم چطور نبوری کشم و زندگی کنیم دور از صدیقه بدانم ولی خدا کنه که زندگی که درست بود به یه جوری هست یه زینب من آرز با کنم سیپاش زینب عزیزم کامران شرش میکنه برای این خواهی خدا منتظر یعنی صدیقه امروز فردا آزار بود یا نه؟ والا با خدا قسم اینجوری که لاله اون روز گفت اینجوری که لاله اون روز گفت صدیقه آزادی بودی و فلان برمان بخوام اینجوری که لاله گفت پیش کنم همین صبح آزادی بیه که اون روز کارش انجام میدم تا فردای آید فعلا باید خمون برویم سوسنی بیشیده بیا بریم عزیزم سوسن یه دیوانه او ازدام اگه تری بیا برم یا پاد نیست بشو
بیا مدیوس همون عزیزم صادق نمیاد. صادق نه ساینا عزیزم مواظب تو بون درس رو مدیوس کن خدا کنی که اون روزایی نبتنیم ازاره کنیم که دور از صدیقه و لاله زندگی کنیم یه زندگی آرامشی داشتمون به فیلم میگه لاله نه بریم برای بود فاسمی زن دست بدن نکنی عزیزم میخوای آب؟ میخوای؟ خب بله بیایی مادر بیا اتاق در مو زینب این کن نه دیوز دالش هست زینب بلا نیوزی بلا نیوزی زن صابون بیا خوش بود تامین نبیجا اما تاکی بده بیا مدیوس بیا کوپ آب بیا مدیوس برزی مدیوس بیا بصوا هنا بص هنا بص مديك بقى وين وين شو صدق مواظب الجوع مواظب
مواظب کیمه و یاسمن بود تا ما برام یه زاین پیدا کنم یه زاین پیدا کنم منم زاین احترام ازاره کنم زور میرسه پول میرسه زاین ازاره کنم که بیام تنم بیام پیش همون زندگی اوسا عباس بگیر بود که داله انه هاییست اجاره والا ایره بده گیری ها چون هم بخوام کسی به اجاره سراغ نارم ولی اجاره کم اگر تو جیرونی بالایی شماره بده بذار داخلی گوشی خانم اپراتوره 992 682 0632 الا قربون الاجزای پیدا کردیم دنبال یه خونه آزادی باشه دست دادن نکنه اجازتی سیمو باشه زنگ بود بزن دست دادن نکنه مال دنیا ممنون خلاص سلامت جای ایری نیست اگه داشته بونم خیلی جنونه باید بریم از زیرو بریم میگه خیلی باید بریم پایین تر خب همینه گمره یه تا دا پرسکو امیتی و برم درک کامازی تباله زایی بپرسیم نیم خدا کنیم که زایی ازاره باید شهر فکر شهر یه زایی ازاره و جیر بیوریم زاین ازاره جیلونی که متنه بنمورو ده خیالم راحت بود که خوام برم سرکار برم بیمارستان سیپات هم برم بیمارستان هم سیپات کارش آرده بودیم آفته لبشت دراره
یه جای بریم داخل شهر همه دور بخون داخل شهر داخل شهر ممتن داخل شهر یکی جلونه باید مردی صحبت که آنده جلونه باید در امره بجردی تا میزاری جید یا فعلا هم نبی یه جای هم نیسته که بره نظاره لازم يقوم بس يديزاين اللي نبني كسي خونه بدا ازاره لازم يقوم ميدا واش نظام توبي بس يقوم بتدي کار واقعا کار خیلی داری شماره به یادداشت کن تا زنگم بزن یه زاین پیدا کردی که بیام فرم ازای واقعا دست در شماره به یادداشت کن شماره خانم اپراتور 992 682 0632 واقعا زاین پیدا کردی به ما خبر بده پر ما بیم دست در نکنه ما دنیا ممنون این کار خیلیه دست در نکنه واقعا دم جمع دست در نکنه عزیز حالا کنه زین اما روزی که پیدا کنیم که یه خونه بدمو ازاره یه صدیقه بیا بیرون بدبخت یعنی باید تا شب هم که بیره بود دنبال یه خونه بجردیم ازاره کنیم میتونیم با اشراع زندگی کنیم داده خانم داره یه سر اذیت میکنیم بدبخت میکنیم مهاجم میکنیم یه طاقت نه آرام درسی باید که نه اون روز باید شکوه میده بیمارستان با تا هر زوره بویده بود آنتل وجده آره فکر کنم پاد فور بویده بود باید که شد دکتر بلیمیش که 3 روزه بیاره شیره اعدامش کن باشه ببینید کار به درست روزه عزیزان انشاءالله یک کاری پیدا کنم بریم یه جای تنهایی زندگی کنیم با آسایش خدایا کمک بکن فقط این بیمهریه داده نبینیم یه از دستش از سرش خلاص شد مکانی بزوریم کرایش کنیم خبره این مغازه نبپرسیم عزیزه و بتونی شماره من دوت کنی شماره خانم اپراتور بخیر بزنی داخلش دوت کن از زمین یه جای خونه تی ازاره که جای دیگه ازاره زنگ بزنی ما تا به ازارهش یه شماره اپراتور بزنی داخلش 992 682 0632 شماره خانم اپراتوره دست در نکنه از این پیدا کردی 30,000 دست در نکنی ما یه دنیای معلوم زنگمون بزن دست در نکنه
طبقه بالا تو بین کرایه ادا قربونه در جایی که کرایه زیر بله زای نجوستی یه زنگ ما بزایی شما یه دقیقه یادداشت کن دست در نکنید دایتون هایی 992 382 0632 دایتون ادا ارزای قربونه ارزای نجوستی به ما خبر بده تا ما بریم ازاره کنیم ازاین ازاره کنیم زنده خوبی داشته کنیم این طبقه بالا نده این کرایه دست در نکنه دا اگر دوستی ما رو خبر بزنید دست در نکنه ما رو دادم عزیز یه ما قبل این خونه بالای سر عمومی یه ساختمون بلوی یه مشینی فروشی یه خونه داشت اون دامش کرایه اگر زیدتر بیمه ایدام بود کرایه ولی اگر دوستان خبر دیدینم اگر دوستان کنم اگر خبر دیدینم خدا کنی که پیدا کنیم ما از شب لاله و صدیقت نجات پیدا کنیم کاش تیمت بریم من اگر یه خونه اجاره کنم بگو خب یه خونه اجاره کنم بنمونو دبراسه کار لیدنو خیال و راحتی پیل کاری کنم بعد اینا لاله لیده میرم من میخوامه میتونم با سیزی تعویض روغنی هست موسم قبل نمونه بیدنی خیلی بهش وزلات جا ازاره خونه کوینه املاکی اینجای قبقلیه این نیومد اینجا؟ بس رفت خودت هم رو توشی؟ فامیله دایی من حقیقت داشتم دنبال یه خونه جایش کنم ازاره کنم از این کسی نبیدید خونه تو باید قبلا بگیر خونه بگیر الان جونه یا نمیشتن جیرون از اون خدمتیت تو؟ الان ازارا بالا میخوای؟ ازارا بالا؟ من الان یه خونه میخواهم ازاره کنم من یه زنی گرفتمه این زنمه که داخلی الان یه زن دوم داره اذیتش میکنه این مادر من داره اذیتش میکنه میخوام یه خونه اجاره کنم که زن آسایش داشته باشه جا ندارم خونه داری اجاره پیش قسط میشه 100 میلیون پیش قسطشه رنشه 100 میلیون فقط پیش قسط بار ور بدی 30 تومن هم باید برز بدی 30 میلیون هم برز بیا نزدیکتر بله طبقه خیلی رفته بالا خب ایما این پیل نریمی ایما پیل کشت نریم میمونی یعنی باید نمی الان 100 میلیون بده به حتی کار میچشم؟ بله بعد شهر قلومه هم باید بنویسی برز 30 میلیون اجاره بدی برز 30 میلیون اجاره 30 میلیون اجاره هر سه خدمت میری سیمان بسرده 30 شما نیست
دایزونه با خدا به سنده آمون زن آمون داخل دو ماشین همجه داخل ماشینه اون همسر دوم هم زید پاش داغون کرده الان داره با آسای ببرن هی اذیت چی کنن الان مادرم 2 روز دیگه میخواد از زندون آزاد شه هم بیاد بدبختی شه کنه میخوام من بد شرایطی اگر رای داره اگر کار خیلی اگر ایتالی کار خیلی زاب ایتالی خونه لبی ما آزاره خطا ایالباری نه پشت آیال دید هلا رای نهاری که ما این پیش قسطم بریم کاری کنی برزی 30 میلیون دهیم حقیقی 100 تومن و 30 تومن داخل با حتما 100 میلیون پیش قسط برم 100 میلیون و 30 تومن اهم دوی در دوی رایز و رای نهاری یفتم پات از اتبوس خیلی کار کاسبی کنی مزاق کاری بوده اینجور کار کنیم هر روز میام همین رایز و یعنی رای نهاری به بد شرایطی هر روز همین کار شد آقا بیرون اجاره و اصلا بعد همینه که دیگه رایز و مخم قول یعنی هر کاری بکنی انجام میدونست یا این خونه نبینه و من ازاره نیتری یعنی رای نهاری بکنم بیدینه آرام که 100 میلیون پیش قسط سل 50 میلیون باید آقا رای نهاری به خاطر این زمینه بنا داد رای نهاری دایزونه با بد شرایطی یعنی این سوال نه این 100 میلیون دایزون با خدا قسم این کار خیلی که بخیر انجامش بدید یعنی نیته یا نیست ولی یه مرد یا بریده بگی حرف درست حرف مدیگه ولی من الان به بد شرایطی هم این زن دوم هم داره اذیتی که نزن من یه چیزی بین رد 4 بگیم حرف درست الا دایتونه این شماره من یادداشت کن اگر زای سراغ گیر اومد که برزی 5 میلیون یا 10 میلیون بویه ایمان خبر بابرم پشت ها الان این شماره حرف درسته نه آب در بخت نسی خدای زونه لا این شماره مونه یادداشت که امضای جستجو کردی مای 10 میلیون هم میام باید برم پشت این شماره خانم اپراتور رو بزن تو گوش 992 992 682 0632 دایزون قربونه اگر زایی رو پیدا کردی با برزی 10 میلیون واسه ما این بشه با بریم پشتگو دیگه نمیاد تو شهر با برم پشتگو حتما تو شهر نمیاد حرف درست حرف متینه ولی اگر این کار خیلی انجام میدادی این زن من بنا داره به بد شرایطی آقا دست در نکنه دا از این پیدا کردی ما رو خبر کن دست در نکنه ما این دنیا من قربونه دست در نکنه عزیزم بیا بیای گاه جنوب گاه بخیر باید 100 میلیون ایگه 100 میلیون ایگه باید پیشکس برین 100 میلیون خب همینه میگم خونه داخل شهر ازارش خیلی بالایی نسی تقریبا همه نکته باید همینه ایگم عزیزم خب باید یه زاینه ایگه باید برای داخل پشت کو یه جای نگه از اوره پیدا کنی ایره گاز بق داره به خاطر یه جیرونه خب باید یه جای پیدا کنی ایما خیلی تایی داخل خونه تایی صدیقه ولاد زندگی کنی باید یه جای پیدا کنی ما نیتیم برو باید کنی یه جای پیدا کنی زینبه و عزیزان تا برم بیمارستان این پات نشون دکتر برام دست 4 روزه و بی پات نشون دکتر برام اینا اینگه چی فکر کنم بلا پاتم یه جورای خوب بیده بود درام حالا کنه خوب بیده بود برای من مداخله مکو
زینب عزیزم و اینه باید یه جایی بود داخل تو بود همون جایی که رفتی بی قبلن همون جا خود جایی بود ولی لاله خانم که صدیق ذات بلیلنه مثل یه ترسان باز دوباره بیان مزاحمت ایجاد کنن یه بدای وسایل بونه من برام سکا اکید جای خوبی بود برزی 5 میلیون چیزی نبود رانم نره الان ایره پیشکست دیگه باید 100 میلیون پیشکست بید ما اوسی که برزی 30 میلیون مای 30 میلیون از تو ایران مای 30 میلیون مای 30 میلیون کسنوری ما درآمد ما کلان درآمد بو مای 50 60 میلیون بخیم کار کنیم یه سره اورتی مای 60 میلیون نه ما به مای 30 میلیون بریم پیشکست 30 میلیون میگم پیشکست 100 میلیون مای 30 تا من هزار خونه ما دیگه پیکوی دیگه خدا کنه چی ما این شرایط میدونی بعد شرایطی اینجوری شده اگر اینه یه خونه اجاره بکردمه ده دور از داله و سری قبیلیمه ده زامونه پیدا کردنه بگو خب زامونه پیدا کرده ترسان برم سر کار به راحتی یه 3 سال ما کار بکردمه پول داله پول میریه داله ندیره و بردان طلاق شدام بگم مدیسنون نیته جماع مدیسنون نیته آیده کارش کنه الان تن برم بیمارستان عزیزم برای پاترو بوده عزیزم تو فقط داران قربونت عزیزم تو فقط دارم دابره ملان تایید نوشتو می پاتر نشونش بدیم خطش خانم خوبی؟ خانم مثل 4 روز پیش آوردمش پیشه گفتی پاش ترک برداشتی گفتی 3-4 روز دیگه بیارش اینجا الان اومده می اینجا اومده می اینجا قربون نگاهش کن الان پاش نگاهش کن دست در نکنی ویزیت هم بده دفترچه‌شون که ملیشون رو بزن 466 044 27 26 و اسم زینب واسه پرچه 2 روز پیش آورده میشن میزان پیشه دست در نکنی باش تمامش داخل تا خانم دست در نکنه فقط یه قربون دیگه کاریش کن ساده تبنمو بشین واسو خانم دکتر لحظه بیا خانم دکتر واسه تو فیلم نگیدی بس یعنی نمیتونی فیلم بجوری؟ نه فیلم نگید دست در خانم پراتریگو رای ناری فیلم بجره باید